چرا شروع کرد به ضبط کردن؟ من نزدم فکر کنم خودش شروع کرد به ضبط کردن. اوکی. نه سیروپم خیلی مهم نیست. خیلی آچ خب ویدیوی رفتن من به بانک و نقد کردن چک رو دیدین. حالا اومدم یه سری توضیحات بدم که چجوری من اینو پاس کردم. اولا که من رفتم بانک 9:30، بعد نوبت گرفتم 20 نفر جلوم بودن، ولی خدایی خوب هندل کردم. تو 40 دقیقه 35 دقیقه نوبتم شد. راضی بودم. یعنی از حضوری رفتن به بانک متنفرم. برای همینه که عاشق بلو بانک و بیپاد و این مدل بانک‌های نو بانک واقعا دوستشون دارم. یعنی بلو بانک رو واقعا دوستش دارم. از موضوع پرت نشم و رفت متصدی بانک گفت که اینو با پشت نویسی کنی. باید پشت نویسی میشد برای اینکه ثبت دریافت باید بشه. یعنی اون آدمی که برات تو چک کشیده ثبت میکنه، تو هم باید بری تو همراه بانکت بخش خدمات چک عموما و ثبت دریافت چک رو میزنی که QR کد داره و یه سری کد و اینا رو میزنی. بعد قشنگ خودش نوشته شماره سریال میخواد، کد میخواد، شماره سری میخواد یا هر چیزی، اینا رو میرین وارد میکنی. بعد میدی به پشت نویسی میکنی، اسم فامیلتو مینویسی، کد ملی، شماره، 2 تا امضا و اینا چیزای مهم نیست خیلی، کد شعبه و اینا. یه فرم بهت میده، تو همونم مینویسی مبلغ چک و تاریخ چک و شماره سریال و اینها رو. بعد میدی به متصدی بانک، ثبت میکنه، مهر میزنه. شما هم که تو قبلا ثبت دریافت انجام دادی، بعد یه رسید میده بهت دستت، میگه برو عزیزم کارت تمومه. شما میری. به من گفتن که بعد از ظهر وارد میشه، بعد تایم اداری و اینا. من ساعت چند کارم تموم شد؟ خدا فکر کنم 11 اینا کارم تموم شد. 10 رفتم بانک، 11 کارم تموم شد. جالبه، 1 ساعت برای یه چک. جالبه. میای بیرون. برای من فکر کنم ساعت 3-4 به حسابم نشست پوله. حالا میگن که تا 24 ساعت و 72 ساعت هم طبیعیه که بخواد دیرتر بشینه، ولی خب بیشتر از اون 2-3 ساعت طول نمیکشه فکر کنم. بعد تایم اداری همه میشینه، همه پولا فکر کنم. باز مطمئن نیستم. بعدش چقدر خستم. یعنی از صبح که بیدار شدم ما رفتیم بانک، بعدش با دوستم رفتیم کافه، بعدش یه مقدار کار داشتیم اونا رو انجام دادیم. بعد وای من اینو بگم، رفتم من یه سیم کارت همراه اول دارم. اصلا نمیدونم چرا دارم میگم، ولی صرفا دارم میگم. یه سیم کارت همراه اول داشتم، خود به خود قطع شد. من تو دستم داشتم استفاده میکردم، یهو اینترنتش پرید تقریبا 2 ماه پیش و نه تماس منتقل میکرد، نه پیام میومد و میرفت، نه میتونستم شارژش کنم، نه میتونستم از اینترنتش استفاده کنم، نه هیچی. رسما قطع شده بود سیم کارت برای من. بعد من پیگیری نکردم، گفتم که لابد مشکل هست، مثلا سیم کارت رو در بیارم دوباره بذارم تو گوشیم یا خاموش روشن کنم یا هر چیزی گوشیم این کار میکنه. بعد من پیگیری نکردم چون سیم کارت خیلی مهمی برای من نبود. یعنی تازه هم خریده بودم، شماره‌اش هم کسی نداشت حتی انقدر. چند تا از دوستای صمیمیم شاید داشتنش. بعد من اینو پیگیری نکردم. گذشت تا امروز که کارت ملیم همراه هم بود برای نقد کردن این چکه. گفتم که الان که کارت ملیم همراه همه، دوستم گفت که بیا بریم این سیم کارتت هم برو دنبالش، برو پیگیری کن ببین چی شده این سیم کارت. ما رفتیم، اولا که یک کوچولو بد اخلاق بودن، یک کوچولو هم نه بد اخلاق بودن. اوکی هندل کردیم ما اینو. میگه سیم کارت دیگه قطع میشه خودش. چرا با سیم کارت قطع شه؟ من یه ایرانسل دارم، شاید بیشتر از 5-6 ساله که دارمش، خودم هیچ بلایی هم سرش نیومده. نمیفهمم چرا باید یه سیم کارت خودش قطع شه همراه اول. اصلا متوجه نمیشم. بعد گفت که این چون تایم طولانی 2 ماه تایم طولانی شما پیگیری نکردی، باید بری از مخابرات پیگیری کنی که اینو برات باز کنن. اصلا
اینا نمیدونم خیلی اذیت شدم. بعد چون حوصله نداشتم و خیلی هوا امروز گرم بود، هم گرم بود هم باید یه کاری انجام میدادم، یه چند تا کار داشتم، گفتم که اوکی ولش کن، بعدا میریم پیگیری میکنیم. رفتیم یکم خرید کردیم با دوستم و برگشتیم خونه. بعد 3-4 بکنم برگشتیم از 9 صبح، نه 9:30 10 صبح که رفتیم، 4 برگشتیم. بعد طبق معمول من که روزای زوج که کلاس زبان دارم، کلاس زبانم شروع شد ساعت 7 شب تا 10 شب 3 ساعت من کلاس زبان داشتم و الانم که ساعت چند نمیدونم 10 فکر کنم کلاسم تازه تموم شده و الان اینجا نشستم دارم ویدیو ضبط میکنم که امشب ادیتش بزنم که فردا بخوام آپلود کنم که پس فردا ریلیز یا همچین چیزی. خب ویدیو امروز هم دیدیم. اوکی این هم 70 میلیون سال قبله. خب 70 میلیون سال قبل این برای اواخر فروردین اوایل اردیبهشت 1404 خیلی دیر نیست، دور نیست از اون. بعد در مورد سیم کارت من بخوام یه توضیح اضافه‌ای بدم، اون سیم کارت من دوباره رفتم پیگیری کردم، بعد یارو برگشته بهم میگه تو روزانه 300 تا پیام میدادی و من بستنش. اصلا همچین چیزی نبود، اصلا همچین. من 300 تا پیام تو یک ماه به کسی نمیدم، به آدما نمیدم. اوکی گفتم اوکی باشه اگر قابل پیگیری، گفتم پیگیری میکنم. ما زنگ زدیم و اینها گفتن که باید بری ثبت شکایت و اینها. برای سیم کارتی که کلا 100,000 تومان هم نیست، نمیدونم چنده حالا، نه تا 100,000 تومان. من دوباره رفتم یه سیم کارت جدید خریدم دیگه، سر همین 100,000 تومان. نمیدونم چرا قطعش کردم، واقعا هیچ ایده راجع به اون سیم کارت ندارم هنوزم. چه دیگه همین. متشکرم این ویدیو رو هم دیدید.